This is a video for Project for Awesome 2024. سلام، من نگینم و مدیریت سالن آرایشگاه رو پیش میبرم. Here for salon, here for makeup, here for nails. Welcome to beauty salon. سالن بیوتی برای خانوما خیلی خوبه، چون خیلی از خانوما حالت افسردگی دارن. وقتی میان تو سالن بیوتی خیلی روحیشون عوض میشه و خوشحال میشن. خانم‌ها میان بیوتی سالن و اینکه این خیلی روی روحیشون تاثیر داره. خیلی از خانم‌ها حالت افسردگی دارن وقتی میان بیوتی سالن و یه کاری برای خودشون انجام میدن، مثل کوتاهی، رنگ مو یا اینکه ناخن. این خیلی براشون خوبه، حالشون رو خوب میکنه. و اینکه آرایشگاه برای خانم‌ها خوبی‌های دیگه هم داره که میتونن بیان اونجا و آموزش ببینن. خیلی حرفه‌های زیادی داریم تو آرایشگاه، مثل کاشت ناخن، کاشت مژه، کوتاهی، اصلاح ابرو و خیلی چیزای دیگه. میتونن بیان یاد بگیرن، این برای روحیه‌شون خیلی خوبه. خانم‌ها که توی کمپن زیاد فعالیت ندارن، بیشترشون داخل خونه‌هاشونن و اینکه هیچ برنامه‌ای برای خانم‌ها داخل کمپ نیست. یعنی این خیلی خوبه که هابی ورک هست. خیلی از خانم‌ها میان اینجا، حال هواشون عوض میشه، خیاطی میکنن، میان آرایشگاه، غذا درست میکنن و این خیلی براشون خوبه. خود من به شخصه اگر واقعا هابی ورک نمی بود واقعا افسرده بودم.